ریزش مو پس از زایمان، دلایل، علائم و روش‌های درمان سریع. اکثر خانم‌ها چند ماه پس از زایمان دچار تشدید ریزش موها و عملاً ریزش شدید و ناگهانی موها میشن که باعث اضطراب و نگرانی مادر میشه. در این ویدیو درباره تاثیر بارداری روی مو صحبت می‌کنیم و شما رو با راهکارهای مؤثر که باعث بهتر طی شدن این دوره و درمان بهتر و سریعتر میشه آشنا می‌کنیم. در توضیح علل ریزش مو اول از همه نگاهی به دوره‌های رشد مو داشته باشیم. رشد مو دارای 3 مرحله است. مرحله اول آناژن که مرحله رشد یا مرحله فعاله. مرحله دوم کاتاژن که مرحله بینابینی هم گفته میشه. و مرحله سوم تلوژن که مرحله استراحت موهاست. در دوران بارداری با توجه به تغییرات هورمونی به ویژه افزایش هورمون استروژن که یکی از هورمون‌های محرک رشد مو هست، بیشتر موها در مرحله فعال میمونن و نمیریزن. و عملاً این تصور برای مادر به وجود میاد که رشد موها بیشتر شده و تراکم موهاش افزایش پیدا کرده. پس از زایمان به دلیل از بین رفتن محرک‌های هورمونی تعداد زیادی از موهایی که در فاز فعال بودن وارد مرحله استراحت میشن و در این مرحله است که ریزش مو به وجود میاد. از اونجا که این مراحل در یک دوره 3 تا 4 ماهه اتفاق میفته، از حدود ماه 4 پس از زایمان ریزش موهای مادر بیشتر میشه و چون مادر در این زمان در مرحله فعال شیردهی هست، ممکنه فکر کنه که شیر دادن باعث ریزش موهاش شده. در حقیقت به علت کمتر ریختن موها در دوران بارداری، ریزش اونها پس از زایمان بیشتر به چشم میاد و ارتباطی با شیردهی نداره. در این حالت عملا موهایی که باید در طی 9 ماه بارداری به تدریج میریختن و به علت تغییرات هورمونی ریزش نداشتن، به شکل ناگهانی میریزن. با توجه به طبیعی بودن ریزش موی پس از زایمان به علت تغییرات هورمونی، عملا این تشدید ریزش مو جای نگرانی نداره و به مرور بهبود پیدا میکنه. اما چند راهکار هست که باعث بهتر طی شدن این دوره و درمان بهتر و سریعتر میشه. 1. پرهیز از سشوار کشیدن یا اتو کردن زیاد مو. این روندهای آرایشی باعث تشدید نازک شدن ساقه موهای باقی مونده میشه و نمای ظاهری ریزش مو به خاطر نازکی موها مشخص‌تر میشه. در نتیجه حتی در زمان خشک کردن موها با سشوار بهتر اون رو در کمترین دما قرار بدید و اقدام به خشک کردن موهاتون کنید. 2. پرهیز از شستن موها با آب داغ یا برس زدن زیاد موها. بهتره در این دوره برس زدن به صورت روزی 1 بار و خیلی ملایم انجام بشه تا موهای کمتری ریزش پیدا کنه. همچنین موهاتون رو موقعی که خیس هستن شونه نکنید. 3. رعایت اصول تغذیه مناسب. داشتن رژیم غذایی متعادل که باعث دریافت مقادیر مناسب ویتامین ها و آهن میشه، در بهبود سریعتر از این نوع ریزش مو تأثیر داره. برای اطلاعات بیشتر به ویدئوی اهمیت تغذیه مادر در دوران شیردهی مراجعه کنید. در ضمن میتونید از روی هم برای تقویت موهاتون استفاده کنید. 4. ادامه مصرف مکمل‌های ویتامینی. مثل دوره بارداری، در این دوره هم بهتر استفاده از مکمل‌های ویتامین ها با صلاح دید پزشک ادامه پیدا کنه. 5. استفاده از شامپوهای حجم دهنده. این شامپوها با افزایش قطر ساقه مو باعث بهبود ظاهری نمای کاهش تراکم موها میشه. قبل از اینکه ادامه این ویدیو رو ببینید، اگر تا اینجا ازش خوشتون اومده حتما لایک کنید و اگر عضو کانال نیستید دکمه سابسکرایب رو بزنید تا از ویدیوهای بعدی مطلع بشید. اگر سوال یا پیشنهاد خاصی داشتید حتما کامنت بذارید. 6. امتحان کردن یک مدل موی جدید. از آرایشگرتون بخواید تا موهاتون رو طوری آرایش کنه که پرتر به نظر برسه. بهتر مدل موی کوتاه‌تر رو انتخاب کنید. مدل موی کوتاه علاوه بر اینکه موها رو پرتر نشون میده، شستشو و مراقبت از مو رو هم آسان‌تر میکنه. البته این مورد جزء نکات پیشگیری نیست، اما در زیبایی ظاهری موهاتون تاثیر قابل توجهی داره. 7. دوری از استرس. استرس میتونه به ریزش مو کمک کنه. بنابراین پیدا کردن روش‌هایی برای مدیریت استرس و انجام فعالیت‌های ورزشی مثل یوگا تأثیر بسزایی در افزایش آرامش و کنترل استرس داره. بر این اساس این نوع ریزش مو جای نگرانی نداره و به مرور طی چند ماه بهبود پیدا میکنه. فقط در موارد شدید ریزش مو یا ادامه یافتن ریزش مو به مدت بیش از 1 سال مراجعه به متخصص پوست از نظر بررسی سایر علل احتمالی ریزش مو ضروریه.